سلام به شما. خب، امروز قراره یکم عمیق بشیم توی دنیای تجسم داده ها یا همون دیتا ویژوالایزیشن. با کمک منابعی مثل تحلیل‌های آقای احسان گودرزی می‌خوایم ببینیم این ابزار چطور میتونه به مدیران کمک کنه تصمیم‌های بهتری بگیرن. اما خب گاهی هم باعث سردرگمی میشه. هدفمون اینه که بفهمیم چطور میشه واقعاً از داده‌ها بینش گرفت. دقیقاً. ببینید، تجسم داده واقعاً فقط کشیدن چند تا نمودار نیست. یه جور زبان بصریه، یه داستانگویی انگار. هدفش اینه که به یه سوال مشخص یه جواب خیلی واضح بده، بدون حاشیه. و جالب اینجاست که بعضی تحقیقات میگن استفاده درست از مثلا آیکون ها میتونه دقت تصمیم گیری رو تا 82% ببره بالا. 82%؟ این عدد واقعاً قابل توجهه. یعنی پتانسیل خیلی بالاست. اما خب همونطور که گفتیم همیشه هم گل و بلبل نیست. یکی از مشکلاتی که زیاد پیش میاد انتخاب اشتباه خود نموداره. مثلا طرف میاد نمودار دایره‌ای استفاده میکنه برای مقایسه، در حالی که شاید یه نمودار میله‌ای ساده خیلی بهتر جواب میداد. یا رنگ‌ها. چه از حد نموداره. انقدر نقطه و خط و برچسب میریزن توش که دیگه هیچی معلوم نیست. جزئیات مهم گم میشن تو این شلوغی. خب برای این شلوغی راه حلی هم هست؟ بله. یکی از راه حل‌ها استفاده از نمودارهای پویا یا داینامیک چارتس هستش. اینا نمودارهایی هستن که کاربر میتونه باهاشون تعامل کنه. مثلا زوم کنه، فیلتر کنه یا موس رو ببره روی یه نقطه و جزئیات بیشتری ببینه. یعنی به جای اینکه همه اطلاعات رو یهو بریزیم جلوی کاربر، بهش کنترل میدیم تا خودشون چیزی که میخواد رو پیدا کنه. اینجوری از شلوغی جلوگیری میشه. جالبه. پس کاربر خودش وارد عمل میشه. یه نکته دیگه هم توی منابر بود که میگفت فقط به میانگین ها اکتفا نکنیم. درسته؟ خیلی جاها فقط میانگین رو نشون میدن. دقیقاً. نکته همینه. میانگین خیلی وقتا میتونه تصویر اشتباهی بده. شما فکر کن میانگین رضایت مشتری خوبه، اما در واقع نصف مشتری خیلی ناراضی‌ان، نصف دیگه خیلی راضی. این دوتا همدیگه رو خنثی میکنن تو میانگین، ولی واقعیت چیز دیگریه. برای همین مهمه که به توزیع داده ها نگاه کنیم. نمودارهای مثل باکس پلات یا نمودار جعبه‌ای اینجا خیلی کمک میکنن. چون فقط میانگین رو نشون نمیدن، پراکندگی، میانه، نقاط پرت همه رو نشون میدن، تصویر کاملتری به ما میدن. پس شد انتخاب نمودار درست، جلوگیری از شلوغی و نگاه عمیق‌تر از میانگین. خب، اما یه چالش دیگه هم هست که انگار ریشه‌ای تره، بحث تخصص. یعنی کسی که داده رو تحلیل میکنه، شاید دقیقاً ندونه کسب و کار چی نیاز داره. از اون طرف، مدیرم شاید دانش فنی لازم برای فهم عمیق نمودار یا تعریف KPI درست رو نداشته باشه. بله، این شکاف تخصص خیلی مهمه. وقتی این شکاف وجود داره، ممکنه KPI اشتباه انتخاب بشه یا اطلاعات ناقص به دست مدیر برسه و خب نتیجهش میشه تصمیم اشتباه. اینجاست که بحث داستان سرایی با داده ها یا دیتا استوری تلینگ خیلی خیلی کلیدی میشه. هدف نباید فقط تحویل دادن یه داشبورد پر از نمودار باشه. باید یه قصه تعریف کرد. یعنی این نمودارها باید کنار هم یه روایت منسجم رو بسازن، به یه سوال جواب بدن، یه روند رو نشون بدن. تمرکز باید روی بینش یا اینسایت باشه، نه فقط یه عالم دیتا. داستان سرایی با داده ها. این یعنی هم باید ابزارها رو خوب بلد باشیم، هم خود کسب و کار رو بفهمیم. خب برای کسی که میخواد توی این زمینه قوی تر بشه، مخصوصا با ابزارهای BI مثل پاور BI یا تابلو یا حتی کاربرد AI تو این حوزه، جایی هست که بتونه یاد بگیره؟ حتماً. اتفاقاً یکی از بهترین راه‌ها برای پر کردن اون شکاف تخصصی که گفتیم، استفاده از منابع آموزشی خوب و کاربردیه. مثلا یه منبع خیلی خوب که من میشناسم و میتونم پیشنهاد بدم، کانال یوتیوب امیر هنرمند هست. ایشون خیلی تخصصی روی آموزش همین ابزارهای هوش تجاری مثل پاور BI و تابلو و همینطور هوش مصنوعی کار میکنه.
محتواهاش واقعاً کاربردی و بروزه. حتی پادکست های هفتگی هم دارن تو همین حوزه ها که به نظرم برای عمیق‌تر شدن تو موضوع خیلی میتونه مفید باشه. چه عالی! پس برای تقویت مهارت چه فنی چه تحلیلی میشه به این کانال سر زد. خیلی خوبه. پس جمع‌بندی کنیم، تجسم داده قدرتمنده به شرطی که درست انجام بشه. انتخاب درست نمودار، رنگبندی مناسب، دوری از شلوغی، نگاه فراتر از میانگین و از همه مهمتر، توانایی داستانگویی با داده ها. اینها کلید تبدیل داده به یک اقدام هوشمندانه هستند. دقیقاً. و شاید یه سوال خوب که هر کدوم از ما میتونیم از خودمون بپرسیم اینه: آخرین داشبورد یا گزارشی که دیدم چقدر واضح بود؟ واقعاً یه پیامی رو میرسوند یا فقط یه سری عدد و رقم گیج کننده بود؟ آیا داستانی تعریف میکرد؟ فکر کردن به همین سوال ساده میتونه نقطه شروع خوبی باشه برای بهتر شدن، چه در ارائه داده چه در استفاده از اون. سوال خیلی خوبیه و برای شما که علاقه‌مندید بیشتر یاد بگیرید و مهارت‌هاتون رو تو حوزه هوش تجاری و هوش مصنوعی بالا ببرید، بازم پیشنهاد می‌کنم حتما یه سر به کانال یوتیوب امیر هنرمند بزنید. اگه محتواش براتون جالب بود، حتما سابسکرایب کنید که از ویدیوها و پادکست‌های جدیدشون با خبر بشید. خب امیدوارم این گفتگوی عمیق براتون مفید بوده باشه. تا برنامه بعدی همراه ما باشید.